استفاده از تلفن به یه طریقی، تلفن‌های موبایل، استفاده از کامپیوتر به طرق دیگه، همه شیوه ها یعنی همه ثروت های ملی رو از حلقوم مردم گرفته یا صرف سرکوب نیروهای سرکوبگرش میکنه و یا سانسورهایی که به صورت فیلترینگ، پارازیت و شیوه های مختلف به کار میبره. ولی دریغا این که مردم ایران هوش و ذکاوتی که دارن ماورای این چیزاست و اینها، این سدها مانع آنها نخواهد شد که بتونن واقعیت ها رو ببینن، بشنون و اون وظایف خودشون رو در هر جا که هستن، وظایف ملی و میهنیشون رو انجام بدن. بله جناب نقاشکار، در این رابطه و همین دستگیری و بحث آب‌بازی، نشریات بسیاری در دنیا شروع کردن نوشتند و همینطور در باره واکنش رژیم. گاردین نوشت، تایمز نوشت، بعد میدل ایست نوشته، بعد وطن ترکیه و خیلی بسیاری از نشریات جهانی در این رابطه نوشتن. بعد نکته جالب هم اینه که خبرگزاری فارس می نویسه برخی معاندان نظام جمهوری اسلامی ایران که از تجمعات سیاسی و فتنه‌گرانه مردم ایران مایوس شدند، آخرین حربه های خود را برای انحراف جوانان، هنجار شکنی در ملأ عام، مخصوصا در ماه مبارک رمضان تعریف کردند. اما تلاش چند روزه برخی شبکه های تلویزیونی و اینترنتی اجتماعی برای تجمع هنجار شکنان در پارک آب و آتش باز هم با بیتوجهی از سوی این افراد روبرو شد. واقعا شانیا کنید، عده جوان میان به هم دیگه آب میپاشن. این میشه مسئله روز در ایران، یک مسئله هنجار شکنی در این رژیم توخالی پوشالی، رژیمی که سراسر دروغ است و بیشرمی است و فریب و نیرنگ و جنایت. و چگونه از مردم اینقدر میترسه؟ از جمع شدن چند تا جوان در پارک این همه وحشت دارد. بی دلیل هم نیستش که باید نگران سوریه هم باشد دیگه. دقیقا، به هر حال همینطوری که فرمودید نشان از وحشتی که برش حاکمه، که این رژیم حتی از سایه خودش هم وحشت داره، توی این نقطه قرار گرفته. البته مردم ایران توی این نقطه قرارش دادن. دقیقا. و خب به این خاطره که در مقابل هر چیزی این گونه جنون‌آمیز واکنششون میده و همینطوری که فرمودید انعکاسات های بین المللی نشان از اینه که خب یک مسئله‌ای که به صورت شادی یا به هر ترتیبی بازی که بوده عیان میکنه برای جهانیان وضعیت و شرایط خودشو، و قطعا هم چون که هم تلویزیون این رژیم، هم سایتاش و هم کسای دیگه بهش پرداختن و خب علائمی رو میفرسته به رسانه یا محافل سیاسی که چقدر ضعیفه، چقدر در حالت احتضار اینگونه در مقابل این مسائل واکنش نشون میده. دقیقا. به یه نکته هم اشاره فرمودید، اونم این نکته که چیزی که گریه‌زاری داره در واقع اگر یه توجه خیلی سطحی هم بشه به تمام این تولیداتشون، چه در سطح تبلیغاتی، چه در به هر نوعش، در سریال ها، در تلویزیون، در خبر، همش و همش از گریه و زاری و بدبختی شروع میشه به گریه و زاری و بدبختی و اوهام و توهم و خرافات به پایان میرسه. یعنی هر کاری میخوان بکنن از قبرستون شروع میشه، از تکیه و هیئت شروع میشه، بعد این آخونده همه حرکت های اجتماعی رو رهبری میکردن، بعد آخر سر به قبرستون به یا به مراسم عزاداری ختم میشه. یعنی ایران، سرزمین ایران شده یه روزخونخانه. یعنی وقتی که روزخان حاکمه، خب معلومه کشور یا میشه تکیه، یا میشه مچه، یا میشه هیئت عزاداری، یا میشه قبرستون سر قبر آقا خوندن. یک فاجعه است واقعا. خب جوانان حیران موندن چه بکنند از دست این حیوانات عصر حجری که قار اومدن بیرون.
برحال همین بحث اینجاست که این دشمن بینش با زندگیه، با شادابیه، سر زندگیه و خب اون هم با ملت ایران که خیلی کسا و خیلی مهاجمین هار و وحشی مثل مغول و اسکندر و تاتار و اینا رو رام کرد و به تمدن رسون یا به شیوه دیگه نتونسته و به هر حال یک مقدار باید گفت قداروند یا اوباشی که تحت نام نیروی انتظامی رو وارد میکنه، مزدورانی که جیره میگیرن و به مردم یورش میبرن، همین پول مردمی که خرج شده که ناچارن نور شب نداشته باشن، ناچارن تعداد زیادی از این کودکان در پارک ها یا حتی افراد سایر افراد جامعه در خیابان ها به صورت کارتون خواب و غیره زندگی کنند، چون که حقوقشون رو سلب کردن، حقوقی که میلیارد میلیارد به یغما رفته، صرف سرکوب شده، صرف کمک به سوریه برای سرکوب مردم سوریه. اخیراً یکی از روزنامه‌های فرانسوی این مسئله اعلام کرده که 7 میلیارد دلار فقط کمک به رژیم اسد برای سرکوب مردم سوریه که خواهان آزادی خودشون هستن و یا موارد دیگه و اینگونه مواردی که فی الواقع جا داره کسانی که در راستای محیط زیست هستن چه فجایعی بر مردم روا نداشته شده، جنگل ها که در آتش می سوزن، دریاچه ها که با سدهای درست شده و غیر حساب شده و کارشناسی خشک میشن و چه فاجعه های اکوزیستی برای مردم ایران و حتی منطقه ایجاد میکنه و کرده. یعنی شما در نظر بگیرید روزانه که این مسئله رو دنبال میکنید، اینها از حقوق اولیه انسان هاست، یعنی مردم ایرانه به روز به روز نابود میشه و از بین میره و نابودیش هم مشخصه، چه کسانی یا چه جوری، چه از زاینده رود اصفهان بگیرید و کسانی که جوانها یا مردمی که برای دفاع از حقوقشون، برای دفاع از محیط زیستشون میرن اعتراض میکنن کنار دریاچه ارومیه، دستگیر، شکنجه، روانه زندان و محکومیت های سنگین. بله. یا وکیلی که آثار باستانی به ساقای دادخواه یا همین سر زاینده رود دفاع میکرد از این مسئله، یکی از اتهاماتش بیشترمانه این مسئله ای که از آثار باستانی و ملی و میهنی دفاع میکرده یا از محیط زیست اونجا دفاع میکرده به عنوان اتهام علیش به کار برده میشه. فجایعی که بر مردم ایران روا داشته میشه در هیچ دوره یا برهه از زمان نبوده و نبوده، سابقه نداشته، این حد تا آن وحشت انگیز نبوده. یعنی حرص و نفس مردم ایران رو برباد داده. اون چاهای نفتی که یا برده میشه و یا اینکه به چین و هند و غیره داده میشه که پولش برگردونه و اگر برگردونده بشه صرف چه چیزهایی میشه. بله دقیقا. بلواقع همه چیز به تاراج و یغما داره میره، همه چیز به نابودی میره. به نظر میاد که هدف و مسیر این هدف اینها جز نابودی و ویرانگری نیست. 8 سال جنگ و ویرانگری الان هم به طرق مختلف، چه سرکوب مردم، چه در زندانها، چه در محیط زیست، که آثار باستانی و از در هر زمینه که شما در نظر بگیرید، حقوق مردم ایران در دریای خزر، خلیج فارس و چیزهای بین المللی که بماند، فی الواقع هزاران هزار ساعت نیاز داره که در مورد هر کدوم از اینا ما که بهش فکر میکنیم یا میگیم و میگذریم نیاز داره بحث کرد تا دقیقا بهش پرداخت و ببینید که چه فاجعه‌هایی
یا چه شرایطی بر این کشور و مردمش روا داشته شده بله. که فردا بر دوش تک تک جوانها یا آیندگان خواهد بود. دقیقاً بر تمام فریدونها و کاوه های زمان است که بپا خیزند و این ضحاکیان رو به زبالدان تاریخ بیاندازند تا ملت آسوده بشه و از این همه درد و بلا رها. قطعا که در این شکی نیست. یعنی ببینید همین مسئلهیه که الان بهش پرداختیم نشان از اون ترس و وحشتی که از مردم ایران دارن. بله دقیقا. همچنین به هر حال کسانی که قهرمانانه ایستادن و در سیاهچال‌های قرون وسطایی ولی فقیه به سر میبرن در زندان‌ها علی‌رغم شرایط سخت و طاقت فرسا استوار و پایدار مقاومت میکنن تا از حقوق مردم ایران دفاع کنن و ها هر چه که میخواهد باشد. دیدیم تعداد زیادی سر بردار گذاشتن و تعداد زیادی هم در اونجا هستن و کوتاه نمیایند برای اینکه حق میگویند و حق میخواهند، آزادی و حاکمیت ملی رو میخواهند و چیزی نیست که سر این بشو کوتاه آمد یا مصالحه کرد، کما اینکه رهبران ما در طی تاریخ نکردند و باهاش هر چی بود پذیرفتند، از مصدق بگیرید تا ستارخان و باقرخان و کسان دیگر. در روزهای اخیر ما شاهد این بودیم که در زندان گوهردشت الواقع وضعیت و شرایط زندانیان سیاسی پس از این که رژیم ولی فقیه اینها را در سالون ایزوله شده قرار داد، ارتباط‌های تلفنی با خانواده‌شون را قطع کرد، ملاقات‌های حضوری و حتی ملاقات‌های کابینی را برای بعضی از اونها ممنوع کرد، سعی داشت که اونجا را به جایی تبدیل کنه که زندانیان را وادار به تسلیم کنه و جنایت هایی که در حق زندانیان روا داشته میشه به بیرون راه پیدا نکنه، در صورتی که زندانیان هر طریق و از هر شیوه اون شرط دخت خودشون رو به گوش جهانیان رسوندن و میرسونن. و خب حتی در سالون یا سالون ایزوله شده و سلول‌هایی که درش قرار گرفتن و تعدادی از اونها خب در شرایط سخت جسمی به خاطر شکنجه‌هایی که بر اونها روا داشته شده محروم از درمان قرار دادن در محیطی که به صورت 24 ساعته توسط دستگاه‌های پارازیت می‌فرسته و باعث بیماری و ناراحتی‌هاشون میشه پیام خودشون رو به بیرون میرسونن. در آخرین مرحله ای که ما شاهدش بودیم روز چهارشنبه فی‌الواقع گروهی از نیروهای سرکوبگرشون به سلولهای تعدادی از زندانیان سیاسی یورش بردن، حداقل وسایل اونها رو تخریب کردن، مانچی که باقی مونده بود با خود بردن. در حال حاضر 5 زندانی سیاسی زندان گوهردشت کرج در شکنجهگاه های وزارت اطلاعات، 4 نفر از اونها در بند 209 و 1 نفر در بند سپاه وزارت اطلاعات در گوهردشت هستند. این 5 نفر عبارتند از صالح کهندل، محمد علی منصوری، بهروز جاوید تهرانی و فرزاد مددزاده و اخیراً هم آقای ارژنگ داوودی. بله. همچنین انتقال قبل از اون افشین با ایمانی و شکنجه وحشیانه این زندانی که منجر این زندانی رو فی‌الواقع در آستانه کور شدن قرار داده به خاطری که ضرباتی که زدن به سر و صورت او هست و باعث شده که لکه های خون در چشمان اون همچنان باقی بمونه و از درمان اون خودداری میکنن و یا اینکه زندانی سیاسی ارژنگ داوودی برای چندمین بار به سلول‌های انفرادی منتقل شده و از روز انتقال تا به حال از وضعیت و شرایط اون هیچ خبری در دست نیست. می‌دونید که ایشون از بهمن ماه سال گذشته تا به حال نه تماس تلفنی داشته، نه ملاقات حضوری و نه ملاقات کابینی.
یعنی خانوادهشون از وضعیت شرفشون بی اطلاع هستن و هدف از انتقال به سلول‌های انفرادی بند سپاه یا بند 209 بازجویی، تهدید، شکنجه‌های جسمی و روحی که آخرینش هم آقای افشین با این ایمانی بود که به بخشی از جزئیات آن پرداختیم. بله.